خوش اومدید به گیکوپدیا. امروز ما به راحتی توی اسپاتیفای، یوتیوب یا حتی توی گوشیامون 1,000,000 آهنگ رو میتونیم گوش بدیم، بهشون دسترسی داشته باشیم. اما میخوایم برگردیم به 150 سال قبل، زمانی که شنیدن دوباره صدای یه آدم تقریبا غیر ممکن بود. فقط یک بار میشنیدی و تمام. تا اینکه یه دستگاه عجیب اومد و دنیا رو کلا عوض کرد. گرامافون بدون برق، بدون بلندگوهای پیشرفته‌ای که امروز داریم، فقط با یه سوزن و یه صفحه یه معجزه کرد. سال 1877 توماس ادیسون اولین بار با فونوگراف صدا رو ضبط کرد. دستگاه ادیسون از استوانه‌های مومی استفاده می‌کرد و صدا رو ضبط می‌شد، ولی کیفیتش خیلی پایین بود و عمر کوتاهی داشتش. چند سال بعد امیل برلینر وارد صحنه شد. اون فهمید که به جای استوانه باید از یه دیسک تخت استفاده بکنه. اینطوری هم طراحیش راحت‌تره، هم تولید انبوه‌تری داره، هم ارزون‌تر براش در میاد. نتیجه همه اینا چی شد؟ گرامافون متولد شد. همون وسیله‌ای که سالها بعدش نماد موسیقی قرن شدش. حالا بیایید دقیقاً ببینیم که این دستگاه چجوری کار میکنه. یه مرحله ضبط داریم، یه مرحله پخش. مرحله ضبطمون صدا باعث لرزش مولکولای هوا میشه و اون دیافراگم فلزی یا اون قشایی کوچیکی که توش داره رو به لرزه در میاره. سوزن متصل به اون دیافراگم روی صفحه میلرزه و یه شیارهای مارپیچ شکلی رو روی دیسک تولید میکنه که هر کدوم از این شیارها یه امضای مکانیکیه که همون صداه. و مرحله پخشش چجوری بود؟ وقتی که صفحه میچرخید، سوزن دوباره توی این شیارا میافتاد. این شیارا سوزن رو به لرزش در می آورد و اون لرزش دوباره صفحه دیافراگم رو میلرزوند. این لرزش از طریق اون بوق فلزی بزرگی که داشت صدا رو تقویت میکرد و گوش ماها اون صدا و اون آهنگ رو میشنید. نه برق نه آمپلیفایر، فقط با علم فیزیک این کار رو میکردش. قبل از گرامافون موسیقی فقط زنده بود. یعنی کنسرت و نوازنده ها به صورت لایو فقط اجرا میکردن و شما نمیتونستید یه چیزی رو دوباره گوش بدید. بعد از گرامافون مردم میتونستن آهنگایی که دوست دارن و بارها و بارها گوش بدن. این باعث یه انقلاب فرهنگی شد. موسیقی از سالن‌های اشرافی به خونه‌های مردم عادی رسید. اون موقع فقط آدمای اشرافی میتونستن کنسرت‌های نوازنده‌های معروف رو گوش بدن. حتی سیاستمدارا و رهبرای اون موقع صداشون رو ضبط میکردن تا برای مردم بتونن بعداً پخش بکنن. جناب اصغر و دامت اعظم از خدمات ثابت ملاحظ شما کتابه های 40 سال از خدمت میکنید، از همه خدمات شما راضی هستم. به خصوص از خدمات این 34 ساله که در تجارت خود کار میکنید که انشاءالله از عوض اینها را همه را به شما مرحمت خواهیم فرمود. گرامافون عملاً اولین رسانه جمعی برای موسیقی تو زمان خودش بود. گرامافون فقط شروع بودش. بعد از اون تو سال 1930 صفحه‌هایی با کیفیت و دوام بیشتری اومد. بعد از جنگ جهانی دوم نوار کاست به بازار ارائه شد و تو سال 1980 بود که CD ها با کیفیت دیجیتال وارد بازار شدن و دهه 90 هم که دیگه MP3 و اینترنت وارد بازی شدش که انقلاب دوم موسیقی رو به راه انداخت. اما جالبه بدونید هنوزم خیلی ها به صفحه‌های قدیمی وفادارن. چرا؟ چون که میگن صدای آنالوگ گرامافون گرمتر و واقعی‌تر از صدای دیجیتاله و دست نخورده است. پس اگه امروز شما با یه هندزفری کوچیک با آهنگ دلخواتون گوش میدید، باید بدونید که این راحتی و مدیون یه جعبه مکانیکی ساده از ادیسون هستید. وسیله‌ای که نه تنها صدا رو همیشه جاودانه کرد برای ما، بلکه صنعت موسیقی ما، فرهنگشو و حتی تاریخ بشر رو تغییر داد. از شیارهای مکانیکی روی یک صفحه ساده تا بیت ها و صفر و یک های امروز موسیقی های دیجیتال. همه چی از همون نقطه اول شروع شد.